اگر بار اول است که چنل دنیای معلومات تماشا میکنید، پس بالای این علامه سرخ کلیک کرده و بعد علامه زنگ را فشار دهید تا ویدیوهای جدید ما از هم اول برای شما برسد. سلام دوست عزیز، بازم خوش آمدید به چنل دنیای معلومات. مستم تکنیکال موجود رو شما تماشا میکنین چنل دنیای معلومات. دوستا امروز گپ میزنیم درباره پاسورد فراموششده گوشی های اندروید یعنی گلکسی. چطور میتوانیم بدون از اینکه دیتا لوس شود، یعنی بدون از اینکه چیزهایی که ما در داخل گوشی اندروید داریم بدون از اینکه او را از دست بدیم، چطور میتونیم پاسوردش باز کنیم؟ خب دوستا، از سه راه میتونیم که پاسورد از بین ببریم. اولیش که از دوستا گوگل ریکووریز، دومیش دوستا اندروید استیگا تولس است و سیومیش دوستا فول فکتری ریزیت است. این سیومیش که از دوستا فول فکتری ریزیت دهید دوستا حافظه گوشیتان از دست میتین. این ما به خاطر اینجا ذکر کردم دوستا که یا یک راهش است که پاسورد از بین برده میتونن، لیکن دهید دوستا شما حافظه گوشیتان از دست میتین، دیتا لوس میکنه. در اولی و دومیش دوستا حافظه یا چیزی که در گوشیتان از دست نمیتین و دیتا لوس نمیشه که بهتر از سیومیش کده. اولی و دومیش بهتر از سیومی کده. پس بیاین دوستا اول سر از این اولیش کار میکنیم، گوگل ریکووری، باز میرم دنبال دیگه اش کار میکنیم. خب دوستا ما گوشی ما قفل میکنم. این دوستا ما پاسورد اینجا وارد میکنم. این پاسورد گوشیم است که ما دادیمش و تلفن باز میشه. دوستا ببینین گوشی باز شد دوستا، چون به خاطر ما پاسوردش یاد داشتم. حالا اگر همین پاسورد ما فراموش کرده باشم و در ذهنم نباشه، چطور بتونم که گوشی ما باز کنم بدون از اینکه حافظه گوشی که داخل گوشی که چیزی هست که دیتا لوس شوه یا را از دست بتم، بدون از اینکه چیزا را از دست بتم چطور میتونم باز کنم؟ اینا دوستا راه اولش که نمی است. ببین دوستا، اگه شما پاسورد یاد نداشته باشین، اینجا شما دوستا مجبور 3-4 بار یک پاسورد غلط بزنین تا 6 بار را، به خاطر که دوستا این برای شما یک مسیج را نمایان میکنه. این دوستا یک مسیج داد میگه که شما 5 بار پاسورد غلط زدین و شما نمیتونین تا 30 ثانیه را باز کنین، یعنی تری کنین. اوکی میکن. حالا اینجا دوستا ببینین دمی مابینش که هست ایمرجنسی نه انلوک ویا گوگل، سر از کلیک کنیم دوستا. سر از کلیک کنیم دوستا، اینجا از ما شما جیمیل را میطلبه که ما شما در پلی استور همه گوشی ما داده باشیم دوستا، او جیمیل را دیگر نه دوستا. پس من سرش کلیک میکنم دوستا. ما جیمیل را میتونم که ما در همه گوشی ما زدیم دوستا، در داخل همه گوشی ما در پلی استورش. خب در پایینش دوستا پاسورد امی جیمیل تانا میتونم که در پلی استور امی گوشی شما وارد کنیم. و ساین این میکنم. ببین دوستا وقتی ساین این شد پاسورد از دست دادین، پاسورد این ریموو شد. حالا اگه شما اینجا میخواین پاسورد نمو میتونین بتین، اگه نمیخواین نمیتونین بتین. ما پاسورد نمیتونم دوستا. ببینین دوستا ما قلف میکنم، پس باز میکنم. میبینین که بدون از این پاسورد ریموو کردم. یک راه دوستا می است که از این طریق هیچ دیتا شما لوس نمیشه، هیچ چیزایی که در داخل گوشی حافظه تان، در داخل گوشیتان، هر چیزی که از دوستا او را از دست نمیتین و با همین راحتی دوستا میتونن که شما بازش کنین. فقط شما باید معلومات داشته باشین که در داخل گوشیتان کدام جیمیلتان وارد کردن همراه با پاسوردش، اما را میزنین دوستا باز میکنین. راه دومش، برای راه دومش دوستا ما ضرورت برای یک پی سی می داشته باشیم، برای یک کامپیوتر. پس میریم در کامپیوتر تست میکنیم. خب میام دوستا اینجا نوشته میکنیم اندروید استیگا تولس،
تولز انتر میزنیم. اندروید ببین دوستا، امی اولیش که از اندروید دانلود اندروید استیکا تولز اندروید استودیو ایره کلیک میکنیم. در این صفحه پایین میاییم، سرچ میکنیم استودیو بندل. ببین دوستا ای از اندروید استودیو سر کلیک میکنیم دوستا، تک مارک میکنیم و دانلود میکنیم. فعلا دانلود دست دوستا، دانلود شده میره. چند دقیقه منتظر میمانیم که صفحه دانلود بر ما بوده. میبینین دوستان این دانلود شده میره در پایین اندروید استودیو. وقتی که دانلود شد دوستان، مکمل شد، تکمیل شد دوستان، ایره دانلود میکنیم. بعد از او دوستان ایره انستال میکنیم. خب دوستان وقتی که اندروید استودیو را دانلود کردیم یک شکل داره به این قسم دوستان، ایره میگیریم انستال میکنیم. این دوستا ویریفای میکنه خدا، بعدا علامه انستالش میایه. منتظر میمونیم یک چند دقیقه دوستا که می خلاص شوه. خب دوستا این 100% شد. خب دوستا نکست میکنیم و انستال میکنیم دوستا. این دوستا در حال انستال شدن است. وقتی انستال شد دوستا میریم بازش میکنیم، بازش کار میگیریم. خب دوستا وقتی که برنامه رو نصب کردیم، از دیگه تولز رو نصب کردیم دوستا، میریم کار اولی که میکنیم گوشی را به کامپیوتر وصل میکنیم. گوشی را به کامپیوتر که وصل کردیم، وقتی که گوشی را به کامپیوتر وصل کردیم میایم در جایی که اندروید از دیگه تولز انستال کردیم، یعنی برنامه پیشتر که در جایی که انستال کردیم در همون صفحه میاییم و در اون صفحه دکمه شیفت با چک گرفته راست ماوس کلیک میکنیم، میایم سر اوپن کاماند هیر که من اینجا علامه‌اش براتون دادیم دوستا، سر از کلیک میکنیم دوستا. خب دوستا ما برنامه رو در درایو سی سیوش کردیم. ما میرم برنامه رو براتون باز میکنم، ما را تعقیب کنین، اسمی که میکنم همین رقم کنین. خب دوستا میایم درایو سی، میایم یوزر، در فولدری که ما انتخابش کرده بودم فاید میزنیم سر اپدیت. بعد از سر لوکال میایم، از لوکال میایم سر اندروید و از اندروید سر استیکا میایم. در استیکا دوستا سر پلتفرم تولز و در اینجا دوستا شیفت محکم میگیریم و سر اوپن کاماند کلیک میکنیم. وقتی که سر زو کلیک کردیم دوستا این رقم یک صفحه بر ما ظاهر میشه که در این صفحه ما باید باز از کامنت ها را بتیم که باز از کامنت ها اینجا ضرور است باید را بتیم و پیش بریم. دوستا تایپ میکنیم ADB devices، انتر میکنیم دوستا. ای برای ما نشان میده که کدام تلفن ما وصل کردیم یا نکردیم وصل، کدام گوشی وصل است در کامپیوتر ما یا وصل نیست دوستا. خب دوستا در صفحه که براتون گفتم که باز از کامنت ها را بتیم، در اونجا باید کامنت ها را بتیم دوستا. کامنت اولی که براتون
خط سبز رقم سرش کش کردیم خیره، این کامنت اول دوست. اگر در باز از گوشی ها این کامنت کار نکرد، در پایینش که دوستا گفتیم اون کامنت استفاده میکنین، در دو کامنت یکیش حتما کار میکنه دوست. اولیش کار میکنه، اگر اولیش کار نکرد در گوشیتون میشه گوشیتون مثلا اندروید باشه اما سامسونگ گلکسی نباشه، سامسونگ نباشه، هواوی باشه یا کدام گوشی یک کمپانی دیگر باشه دیگه، اگر اول کامنت اولی کار نکرد پس کامنت دومی 100% کار میکنه دوستا. در میگه دو کامنتی که براتون گفتم کامنت اولی کار میکنه دوستا، 100% در هر گوشی کار میکنه. اگر در یگان گوشی کار نکرد، احیانا کار نکرد، کامنت پایینیش دوستا میزنیم. خب بیاین دوستا عملیش کار میکنم، ما براتون عملیش پیش میبرم ببینیم که چی میشه، کار میکنه یا نه. خب دوستا ما کامنت اول اینجا پیست میکنم و انتر میکنم. خب دوستا ببینین میگه عملیات با موفقیت انجام یافت. حالا دوستا میریم گوشی را خاموش میکنیم، میبینیم که پاسورد ریزیت شده یا خیر. تو این پاسورد است، من گوشی را خاموش میکنم، پس روشن میکنم، میبینم که کار میکنه یا نه. دوستا میبینین تلفن ما روشن شد و پاسورد وجود نداره دوستا، پاسورد از بین برده. این طریقه دوم بود دوستا که از طریق اندروید استیکا تولز از بین میره پاسورد، که در این هم دوستا دیتا شما لوس نمیشه، چیزتان از دست نمیره دوستا. خوب دوستا از راه سیومیش کار میگیریم که فول فکتوری ریزیت است. از این کار میگیریم دوستا، بسیار راحت است، بسیار اسان هم است. خوب دی دوستا پیشتر براتون یادآوری کردم که چیزایی که داخل گوشیتان سور از دست میدین. این ما براتون میگم، بازو مربوط به شما میشه که شما از هر کدامشان استفاده کنید. دوستا برای ریزیت فکتوری شما اول باید گوشی را خاموش کنین دوستا. وقتی گوشی را خاموش کنین یک تکمه که دوستا تلفن قفل میکنه، ایرا دو تا تکمه های دوستا که صدا را بالا و پایین میبره، این تکمه را و یک تکمه ما به اینجا دوستا، تکمه که یگان وقت شما در گوشیتان کار میکنین و برنامه را کلوز نمیکنین دایرکت هاید میکنین، اون تکمه را، این سه تکمه را دوستا یک جای فشار بتین. وقتی سه تکمه را دوستا شما همزمان یک جای فشار بتین، اگه یک پیر کار نکرد باز فشار بتین، برای شما دوستا این رقم یک صفحه ظاهر میشه که در این صفحه دوستا شما میتونین هر کدامش بخواین دوستا. من دوستا در این چهارمیش که از دوستا فکتوری ریزیت، سر از این کلیک میکنین دوستا تمام پاسورد های که در داخل گوشی اندرویدتان است از بین میره و این که دوستا پاسورد ها را از بین میبره همراه با پاسورد داخل گوشیتان که هر چیز باشه دوستا، هر معلومات، هر میوزیک، تصویر، هر چیز باشه رو از بین میبره دوستا. چونی ما براتون اول گفتم اونو دو راهی که پیشتر براتون ذکر کردم دوستا، او دوستا هیچ چیز از بین نمیبره دوستا، او دیتا تان لوس نمیکنه، کل چیزتان با جای میمونه، لیکن این دوستا دیتا را لوس میکنه دیگه. این ما به خاطر براتون گفتم که این راهش هم هست. خب این را دوستا اگر او را استفاده کنین بهتر است، این را که کسی استفاده نمیکنه. باز ما براتون یادآوری کردم دوستا. این بود در باره پاسورد فراموش شده گوشی های اندروید که براتون معلومات دادم دوستا. اگر کسی سوال داشت یا جایش نفهمیده بود میتونن کامنت کند و ویدیو را لایک کنید و شیر کنید دوستا و فراموش نکنید که چینل ما را سابسکرایب کنید. تا ویدیو آینده شما را به خداوند پاک میسپارم. خداوند یار مددگارتون.